سلام دوست من، حالت چطوره؟ توی این ویدیو قراره که چند تا جمله یاد بگیری و جایگزینش بکنی با یه عبارت ساده. پس بیا با من، چیز خوبی قراره بهت یاد بدم. عبارت I don't like رو اکثرتون میشناسین. وقتی استفاده میشه که بخوایم بگیم یه چیزی رو یا یه کسی رو یا حتی یه موقعیتی رو دوست نداریم و ازش خوشمون نمیاد. ولی خب شاید این عبارت یکم تکراری و خسته کننده به نظر بیاد که برای همه موقعیت ها نخوایم ازش استفاده بکنیم یا بخوایم جایگزینای بهتری رو براش یاد بگیریم. خب حالا اگه نخوایم بگیم I don't like، پس چی باید بگیم؟ آیا جایگزین بهتری برای این عبارت داریم؟ بله که داریم. بیا تا بهت بگم. به جای عبارت I don't like میتونی بگی I'm sick of it. I'm sick of it. That's not for me. That's not for me. I can't stand it. I can't stand it. I'm not into it. I'm not into it. I'm not crazy about it. I'm not crazy about it. It's not my cup of tea. It's not my cup of tea. I'm not a big fan of it. I'm not a big fan of it. I'm not keen of it. I'm not keen of it. I have had enough of it. I have had enough of it. I have no taste for it. I have no taste for it. حالا بیاین این عبارت ها رو توی مثال و توی جمله های جداگانه یادشون بگیریم. مثلا من میخوام بگم که من طرفدار فیلم های ترسناک نیستم. خوشم نمیاد از این ژانر. میگم I'm not a fan of horror movies. I'm not a fan of horror movies. یا میگم که من علاقه به غذای تند ندارم. از غذای تند خوشم نمیاد. I'm not keen on spicy food. I'm not keen on spicy food. یا مثلا میخوای بگی که از هوای بارونی خوشم نمیاد یا نمیتونم تحملش کنم. I can't stand rainy weather. I can't stand rainy weather. خیلی علاقه‌مند به ورزش نیستم. I'm not crazy about sports. I'm not crazy about sports. I'm not really into going out. خیلی علاقه به بیرون رفتن ندارم. I'm not really into going out. میخوای بگی خیلی علاقه به غذای دریایی ندارم. خیلی علاقه به غذای دریایی ندارم. I have no taste for seafood. I have no taste for seafood. شما چه مثالایی بلدین با این عبارت ها بزنین؟ حتما توی کامنت ها برام بنویسین.